همه چیز از اینجا آغاز شد. درست همان زمانی که استکبار خیالش راحت شده بود و حتی میاندیشید با قرارداد ننگین کمپ دیوید داستان فلسطین را هم آنگونهی که میخواهد پایان داده است. اما این مرد با آمدنش داستان را جور دیگری کرد. اتفاقی بزرگ که لااقل امریکا و رژیم اشغالگر قدس می دانستند به ایران ختم نمی شود. انقلاب خمینی با کفر سر سازگاری نداشت، نه از نوع غربیش و نه از نوع شرقی آن. و مثل استکبار که مرزهای جغرافیایی را زیر پا می گذاشت تا همه جا برای غارت ثروت ملتهای مظلوم حضور یابد، مردان انقلاب اسلامی هم برای دفاع در همه جا حاضر بودند. انقلاب اسلامی ایرانی نبود، ایران تنها قرارگاهی مرکزی بود تا این مرد کار نیمه تمام 1400 ساله نهضت مظلومان جهان را به پایانش نزدیک کند. خمینی فرزند فاطمه بود و فاطمه مادر همه دلدادگان اهل بیت. همین بود که وقتی این فرمانده واحد برای این لشکر بیشمارش دستوری آسمانی صادر کرد، دیگر دنیا مثل گذشته جای امنی برای تاخت و تاز استعمار نبود. و با آنها پیکار کنید تا فتنه شرک و سلب آزادی برچیده شود و دین و پرستش همه مخصوص خدا باشد. برای انقلاب جهانی خمینی باید جنگی جهانی هم برپا می شد. صدام تنها دیوانه‌ای بود که می شد او را با انبوه سلاح‌های شرقی و غربی و دلارهای بیشمار نفتی فریب داد. او داوطلب شده بود تا در پیش انبوه لشکر دشمن عربده کشی کند و به پیش بیاید. اما در این سو معلوم بود سربازان نهضت جهانی اسلام با اینکه در سرزمین‌های مادریشان در جنگی بیامانند، خود را به جبهه‌های غرب و جنوب ایران برسانند تا از قرارگاه مرکزی انقلاب جهانی اسلام در ایران دفاع کنند. سردارانی کم سن و سال که بعدها در سپاه بزرگ اسلام ژنرال‌های پیروز و بلند مرتبه‌ای شدند. آنها که ایمان آوردند و هجرت کردند و با اموال و جانهایشان در راه خدا جهاد نمودند، مقامشان نزد خدا برتر است و آنها پیروز و رستگارند. شیطان بزرگ امریکاست، اما سنگر کمینش در دل سرزمین‌های اسلامی رژیم اشغالگر قدس است. همین است که همه دعواهای عالم هم به این قده سرطانی باز می‌گردد. حالا باید در ابتدا با انقلاب جهانی اسلام دوباره بر تن نحیف آرمان آزادی قدس روحی دمیده می شد. انتفاضه آغاز شد با فرماندهان شهیدی همچون فتحی شقاقی و همزمان در لبنان شهید سید عباس موسوی هم قیام علیه صهیونیست ها را از نو آغاز کرد، همون حرکت بزرگی که پیشتر با نام امام موسی صدر گره خورده بود. در افغانستان هم باید سربازان ارتش سرخ بیرون می شدند. حالا بشریت بی صبران انتظار می کشید تا پیروز این میدان بزرگ به وسعت غرب آسیا را ببیند. در پایان قرن بیستم و تنها در 21 سال انقلاب جهانی اسلام یکی یکی در میدانهای نبرد پیروز می شد. اما آنچه در لبنان رخ داد از همه بیشتر نظام سلطه را به فکر چاره انداخت. همین بود که امریکا را راهی عراق کرد تا لااقل به مدد نیروهای نظامیش در منطقه غزه را کنترل کند. این گونه بود که یانکی ها وارد عراق شدند و صهیونیست ها هم جنگ 33 روزه و جنگ های غزه را راه انداختند. اما نتیجه معلوم بود. نهیبی آسمانی پیشتر وعده یاری مجاهدان را داده بود و خداوند کسانی را که یاری او کنند و از آیینش دفاع نمایند یاری می کند. خداوند قوی و شکست ناپذیر است.
باید کاری می‌کردند. انبوه سلاح‌ها و سربازان آمریکایی در منطقه کاری را از پیش نبرده بود. حالا یمن هم در کنار عراق، لبنان، سوریه، افغانستان، پاکستان و بحرین اردوگاه سپاه جهانی اسلام پیوسته بود. چاره کار در دامن زدن با آتش تفرقه‌های مذهبی بود. معرکه‌ای خطرناک که با هزینه خود مسلمانان جان گروه آنان را می گرفت و سرمایه های مادی و معنویشان را نابود می کرد. فرزندان خمینی را که می شناسی با اسمهایی شبیه به هم: علی، محمد، حسن، حسین، محسن و قاسم، همان نامهایی که در خیمه های عزای حسین بر زبانها می آید و به یادشان بر سینه ها کوبیده می شود. جماعتی شبیه به هم، زیستن و مرگشان که جای خود را دارد. هر جا که دستوری از قرارگاه مرکزی صادر شود به میدان می آیند، می جنگند، در کنار هم می میرند و خونهایشان در هم آمیخته می شود تا خداوند قربانی را بپذیرد و فتح بزرگی را که وعده داده بود نصیبشان کند. حالا چه فرق می کند بکشند یا کشته شوند؟ این پاره های آتش هرچه سرانجامشان باشد پیروزند. بیرون شدن داعش از عراق کمترین نتیجه ایمان با آیات الهی بود. پیروزی های مقاومت در میدان سوریه هم و باید در انتظار برگزاری آن جشن بزرگ بود، همان زمان که به پیشگاه آخرین حجت خدا نابودی رژیم صهیونیستی پیشکش می شود و بعد بر سینه مجاهدان نهضت جهانی اسلام یکی یکی مدال افتخار نصب خواهد شد.